شده بعضی وقتا داریم توی نوتپد تایپ میکنیم ولی میبینیم در حین اینکه داریم تایپ میکنیم حرفای بعد اون خط هم داره هی با هر ضربه‌ای که با کیبورد میزنیم پاک میشه. شاید این مشکل واسهتون به تازگی پیش اومد باشه، بگید بابا این که تا قبل اینجوری نبود چرا یهو اینجوری شد. به خاطر اینکه دکمه اینسرت کیبورد یا INC رو زدید. الان شما نگاه کنید توی این نوتپد ما اینجا میخوایم یه متنی رو تایپ کنیم، مثلا می‌نویسیم سلام. هیچ تغییری توی بعد این کلمه ایجاد نکرد، ولی اگه ما دکمه INC یا اینسرت رو زده باشیم یه اسپیس میزنیم و اینسرت رو میزنیم، دوباره همون سلام رو تایپ میکنیم، میاد متنایی که می‌نویسیم جایگزین متنای بعد میکنه. مثلا داریم ترجمه میکنیم، میخوایم توی در حین ترجمه متنای انگلیسی هم که داریم نگاه میکنیم آروم آروم در حین تایپمون اونا پاک بشن، اینا جایگزین بشن. مثلا میخوایم به جای 2000 years later مثلا میخوایم اینو ترجمه کنیم، میایم شروع میکنیم از اول خط می‌نویسیم سلام، یه ویدیو میذاریم حالتون خوبه و حالا یه ذره از کلمه انگلیسی اینجا مونده میگیریم با موس پاکش. این واسه این ممکنه باشه کاربردش، ولی خب حالا ممکنه کیبورد تمیز کرده باشی، ممکنه دستتون خورده باشه دکمه اینسرت و این مشکل واسه نوتپد به وجود اومده باشه. این در اصل مشکل نیست، یه آپشنه، ولی خب ممکنه واسه شما آزاردهنده باشه. مثلا شما دارین ادیت میکنین متن یه فایل آماده رو، ولی شما هر کلمه‌ای که تایپ کنین هی از متنای بعدش پاک میشه و خب این باعث میشه که فایل به هم بریزه. ولی اگه این گزینه رو خاموش کنید دیگه این مشکل رو نداریم. ممنون میشم با لایک، کامنت، سابسکرایب رو حمایت کنین. منتظر لایک خفنتون هستیم. با تک روز بروز باش. فعلا